من یک یاری داشتم یک زمان بی وفایی کرده از من یک زمان پسرا وفا ندارن ویلا سر به سر دختر میذارن ویلا چه کنم از دست این پسره که داره قلبم آتیش میزنه ويا يوم الهوى تجبابي وانا ما ادري بالهوى شذابي وانا ما طبعي الوفي اهلي الوفي حاط وردات العيش في شتافي تجبابي ويلا تجبابي ويلا تجبابي ويلا تجبابي. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی شود، اما قول میدهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده یک روز صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فوگورات در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: مردم ایران، اینجا آبادان است. شکوفای گیلاس، گلای لاله عباسی، حال دلتون چطوره؟ حال دل من خوبه، امیدوارم حال دل شما هم خوب باشه، هرچند که تا جمهوری اسلامی اصلا نمیذاره حال دل هیچ ایرانی به اون شکلی که باید خوب باشه. در این قسمت از برنامه دو تا مهمان دارم، نسیم بهروز و بهار بهاری، که در پارت اول نسیم بهروز میاد و خبری که هنوز در هیچ رسانه‌ای منتشر نشده، چون که تا دقایقی دیگر قراره که کمپین برای ترامپ توسط ایرانیان ساکن امریکا فعال بشه. نسیم اومده که این گزارش رو بده، یعنی خبر فعال شدن و شروع به کار این کمپین رو بده. بعد با بهار بهاری نازنین در مورد کارهایی که ملی‌گرایان در 2 سال گذشته کردن و سازماندهی هایی که برای برگزاری سالروز به قتل رسیدن مهسا امینی توسط پلیس جمهوری اسلامی ایرانیان خارج از ایران شکل دادن صحبت خواهم کرد. کمی دلبری واسهتون میکنم، چند تا نکته و خبر مهم واسهتون دارم، بعد قربون صدقتون میرم و دیگه آره دیگه، بعدم آخر سر واسهتون بندری میذارم حال دلتون رو خوب کنم. نکن هرچی خبر کثافت و گند و حقیقیه همچین میریزم رو دلتون، بعد یه بندری کثیفی میذارم میشوره میبره. این لالوها کامنت های شما را میخونم، در نتیجه از هر کدام از مهمان ها اگر پرسشی داشتید اول بنویسید سوال، بعد پرسشتون رو بنویسید. از نسیم ننویسید، داره درس میخونه. نسیم درس چی داری میخونی؟ هر وقت اومده تو برنامه هم داشته نوت برمی داشته چیزی. این بچه چقدر درس خونه؟ خب یه چند تا خبر بگم بعد برم سراغ مصاحبه با نسیم بهروز نازنین. آقا جانشین فرمانده یگان انتظامی ایران بازش کرده، گفته در زمان 40 سرقت‌ها 100% کاهش یافته. بعد یکی از کاربران در ایکس فارسی اومده گفته که بیا، بعد وقتی ما میگیم هرچی دزد مسلمونه باورتون نمیشه. این نکته درستی بود. بدانید و آگاه باشید که شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. Santa, won't you listen to me? I got a feeling that you just might agree. You know I haven't been good, but have I been so bad? Gotta have a gift for me too in that bag. قبل از اینکه برنامه رو شروع کنم یه نکته رو بگم. دیروز در صفحه اینستاگرام خودم
یک پستی گذاشتم از رضا حجار قهرمان بدنسازی که روزی که قهرمان شد همین هفته پیش بود. برگشت گفتم بهش مصاحبه‌گر بهش گفت مدالتو به کی میدی؟ میدم دوست دخترم. هم گفتن آقا دمت گرم مشتی هستی، برخلاف خیلی‌ها که اومدن نمیدونم به جمکران و به امام زمان و به اینجور چیزا تقدیم کردن، یکی هم پیدا شد به دوست دخترش داد. دمت گرم. کلی هم قربون صدقه‌اش رفتن ملت رو گفتن دمت گرم. بعدش اومد چیکار کرد؟ اومد گفت که نمیدونم یه پستی داخل این اینستاگرامش گذاشت و گفت که منو از تیم ملی الف از حذفم کردم به خاطر که به دوست دخترم دادم. آقا من دارم ازدواج میکنم، این نامزادمه. حالا چه قرار بود ازدواج بکنه چه نه دیگه رفت تو پاش. آقا رضا دیگه مبارکت باشه دیگه، به هر حال حرفی زدی امنیتی و اطلاعاتی هم اومدن بالا سر تو خفتت کردن گفتم باید بگیریش دیگه، باید بگیری. داخل دهه 60 هم اینطوری بود، وقتی یکی رو با یکی میگرفتن کمیته میگرفت میگه باید بگیریش و عقدش کنیم. حالا دیگه به هر حال ما کاری به روابط شخصی تو اینا نداریم. بعد از اینکه ما دیروز این پست رو گذاشتیم تعدادی از شما خوشگلان خوشفکران ایران دوستان اومدید گفتید که آقا نمیدونم این چند وقت پیش هم یه مدالی گرفته بوده که به آرمان علاوردی اون طلبه بسیجی که داخل اکباتان به هلاکت رسید و بعد اومدن بچهای اکباتان رو به خاطرش گرفته بودن به این تقدیم کرده بوده رفته پیش خانواده. من خبری نداشتم، خبری ندارم از این قضیه. اگرم خبر می‌داشتم باز اینو استوری می‌کردم. به هر حال خیلی ها بودن در سالها و ماهای گذشته که اشتباهات فاحشی کردن، رأی دادن یا خیلی از کارها رو کردن، بعد اومدن کنار ملت ایستادن. وقتی ما از ریزش صحبت میکنیم یعنی این. بعد این فیلمی هم که در اینستاگرامش گذاشت و گفت که آقا من معذرت میخوام از ملت اگه کسی هیچ آزارد خاطر نشده رضا، همه بهت گفتن دمت گرم از اینکه به دوست دخترت به زیدت اهمیت دادی، خیلی خوبه از اینکه به زیدت اهمیت دادی، دمت گرم. اگر امنیتی ها مجبورت کردن یه روز مشخص میشه میای میگه آره این کار کردم، ما باز بهت میگم دمت گرم. و اینکه در گذشتم به اون بسیجی رفتی کردی بود دیگه گذشتت بوده، دستش به خون ملت که آغشته نیست، که کسی رو نکشته، که نیامده مقابل من و توی ایرانی که بیسته. که اجازه بدیم آدم ها بزرگ بشن، اجازه بدیم که آدم ها اشتباه بکنن و مهمتر از اون اجازه بدیم که آدم ها بیان به ما بپیوندن. قرار نیست که ما فقط همیشه خودمون باشیم. خیلی وقتها نیاز داریم که اونهایی که خام بودن، قشر خاکستری بودن، اونها هم بخشی از کشور ما هستن، ملت ما هستن، هموطن ما هستن، همشهری ما هستن. بیایید به یکدیگر عشق بورزیم. من واقعا از ته دل امیدوارم که آقای رضا حجار اومده باشه کنار ما ایستاده باشه، دیگه اون کارهای کریه و زشت و ناپسند رو نکنه. خب ببینم بچه ها، آقا کامنت بذارید، لایک کنید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید دیگه. جونم واسه تون بگه که بذار ببینم کامنت ها چه خبره، یه نگاهی به کامنت ها بکنم. خب سونیا گفته که آزموده رو آزمودن خطاست. نه عزیز من، چرا خطا باشه؟ دستش به خون ملت که آغشته نبوده. یکم مهربان باش، یکم بفهمیم که اینا هم هموطن ما هستند. بعد دوباره سونیا خودش گفته که حالا اگه بگیرش چی میشه؟ چرا واسه رفاقت میخوای؟ واسه گرفتن من کی همچه حرفی زدم؟ چرا هر نگاه کن سونیا، داری فضای داری کامنت مسموم میذاری عزیز دلم. نه من کی همچه حرفی زدم؟ من اینو نگفتم، گفتم به هر حال اینطوری بوده و الان دیگه اینجوری است دیگه. بعد الهه گفته یعنی نتونست 10 دقیقه تحمل کنه. چی رو تحمل کنه؟ نفهمیدم الهه. بعد شاید مجبورش کرده باشن الهه که رسولم گفته که درود بر خاندان ایرانساز پهلوی، درود بر خاندان مطهر خودت هم. وقتی برای شما میرسم کلی چشم نمیبینه، خیلی ریزه. بچه کامنت بذارید، کامنت ها کمه هنوز، کامنت بذارید. مهمان های این قسمت از برنامه رادیو آبادان نسیم بهروز و بهار بهاری است.
که داری برنامه رو نگاه میکنی قربون قد و بالات بشم. کامنت بذار، لایک کن، در سوشال مدیا خودت به اشتراک بگذار، دوستاتم در جریان بذار. نسیم امروز نمیخنده، فقط داره مشق، داره نوت بهار. الان خندید، داره نوت برمیداره. ای وای من، بعد نسیم با بهار چه کنم؟ با بهار چه کنم؟ هر وقت بهار اومده تو برنامه ملت کلی قربون صدقش رفتن و دشمن ما شدن. نمیدونم چرا. این بچه موره مار داره، سحر داره، جادو داره، ما نمیدونم. امیدوارم بهار الان در حال تماشای برنامه باشی، ببینی چی دارم در موردت میگم، اومدی اذیتم نکنی. حسر زبون داره ها. در 24 ساعت گذشته خبری دیگر جذاب بود، جالب بود. این جذابیت و جالب بودنش هوش، آگاهی و ریزسنجی نه، ریزنگری هم نه، ریزبینی شما مردم ایرانه. آقا یکی از خبرنگاران ایرانی، سارا طاووسی، که گویا در رسانه‌های ایران فعالیت می‌کرده، بر اثر تصادف فوت می‌کنند و این خبرنگار همان کسی است که چند روز پیش عکس پسر عارف رو در هیئت دولت پسر عارف داخل هیئت دولت منتشر کرد و 24 ساعت بعدش تصادف کرد، مرد. خیلی از کاربران در سوشال مدیا مخصوصا در ایکس فارسی اومدن گفتن که این حذف حکومتی بود و از طرفی میشه گفت که توهم توطئه‌ای میتونه باشه، از طرف دیگه هم با توجه به شناختی که ما به جمهوری اسلامی داریم توهم توطئه‌ای نیست. جمهوری اسلامی هر کاری از دستش برمیاد. فقط خواستم در راستای این خبر بگم دمتون گرم از اینکه انقدر واقع بین هستید نسبت به جمهوری اسلامی و میدونید چه جنایت هایی میکنه، چه جنایت هایی از دستش برمیاد. این واقع نگریتون و واقع بینیتون خیلی زیبا و جذابه. پرچم تمام بچه ها اهواز گرم. کوروش نوشته که از اهوازم، اهوازی هم پرچمت بالا، پرچم تمام بچه های اهواز بالاست. مردم سلحشور همیشه در صحنه، امت فقط مسلمان، آد ملت، جماعت، هموطن، لوتی، بامرام، خوشگل، زیبا، زشت، قشنگ، خانم ها و آقایان. در این قسمت از برنامه رادیو آبادان 2 مهمان داریم. در پارت اول نسیم بهروز مهمان برنامه است. در روزهای گذشته نسیم چند بار اومده و قراره تا زمانی که انتخابات ریاست جمهوری امریکا نتیجهش مشخص بشه هفته‌ای 2 بار تا 3 بار بیاد در برنامه. اما امروز در مورد اخبار و اتفاقاتی که و حاشیه‌ای که در اون رقابت انتخاباتی در امریکا هست قرار نیست صحبت کنه، قراره یک خبری بده. همزمان با پخش این برنامه کمپینی که ایرانیان در امریکا در حمایت از ترامپ به راه انداختند شروع به کار کرد. یعنی که الان که نسیم داره این صحبت رو میکنه و داره در موردش قرار اطلاع رسانی بکنه، همزمان کمپین داره شروع به کار میکنه. نسیم بهروز خیلی خوش اومدی. میشنوم از کمپینی که در امریکا به راه انداختید. سپاس ازت محمد. بله، همونطور که تو اشاره کردی کمپین ایرانیان برای ترامپ از امروز آغاز به کار کرد. خیلی خلاصه بگم، چون در هفته‌های آینده، یعنی در 2 ماه آینده که داریم تا 5 نوامبر روز انتخابات آمریکا، قطعا درباره جزئیات، اهداف و فعالیت‌های این کمپین بیشتر صحبت خواهم کرد به موازات اخبار و رویدادهایی که در کمپین‌های انتخاباتی آمریکا رخ میده. ایده این کمپین از اینجا شروع شد که عده‌ای از ایرانی آمریکاییایی که ساکن ایالتی که من در اون هستم، یعنی ایالت ویرجینیا هستن، تصمیم گرفتن که
به صورت هدفمند و سازمان یافته تری حمایت خودشون رو از پرزیدنت ترامپ اعلام کنن و البته این کمپین محدود به این ایالت نیست و گسترش پیدا خواهد کرد با ملحق شدن ایرانیان دیگه، ایرانی آمریکایی‌ها از سراسر آمریکا حتما گسترش پیدا خواهد کرد و از امروز شروع به کار کرده. من همینطور که دارم صحبت میکنم شنوندگان رادیو آبادان میتونن به وبسایت البته بینندگان هم هستن، فقط شنوندگان نیستن. بله. چون رادیوه من گفتم بیننده شنونده حس کردم مچ نمیشه. شنوندگان و بینندگان رادیو آبادان میتونن به وبسایت iranians4trump.com برن و اطلاعات اولیه‌ای که در اونجا ثبت شده رو ببینن، به سوشال میدیای این کمپین رجوع کنن. البته سوشال میدیای این کمپین در سوشال میدیای خود پرزیدنت ترامپ هم داره اکانت هست، سوشال میدیای تروت، ولی خب به یک دلایلی که نمیدونیم در وبسایت ها اون دکمه‌ای که باید ما رو ارجاع بده به تروت در بیشتر وبسایت ها وجود نداره. ولی خب بگذاریم، هدف این کمپین چیه؟ کمپینی که ما تشکیل دادیم، خود من هدفم چی بوده از ملحق شدن به این کمپین؟ نسیم قبل از اینکه هدفو بگی لطفا اول به من یه توضیح بده برای ملت که چه کسانی این کمپین رو راه انداختن، چه کسانی پشت این کمپین هستن، افراد کی هستن، آیا اسامیشون مشخصه یا نه، یا اینکه اگر که نمیخوان معرفی بشن چرا نمیخوان معرفی بشن، اینو توضیح بده بعد به هدف برسیم. ممنون میشم. ببین قطعا در این باره در روزهای آینده اطلاعات بیشتری درباره همونطور که گفتی کسانی که میخوان، چون که وقتی که ما در یک کار گروهی و جمعی قرار میگیریم اون فلسفه یک کار جمعی اینه که روی افراد تمرکز نشه که اون شخصیت واحدی که شکل گرفته بهتر بتونه اون هدف و با مشارکت افراد مختلف فارغ از اون اسمایی که دارن جلو ببره. من همونطور که گفتم اگه الان به وبسایت ما رجوع کنید، سخنگوی فارسی زبان این کمپین من هستم و سخنگوی انگلیسی زبان این کمپین خانم سارا راویانی هستن که همونجا در دی.سی ساکنن، از حامیان از بچه‌های دهه 70 هست که در آمریکا متولد شده، از ایرانی آمریکایی خوبی هست که در اینجا متولد شده ولی قلبش برای ایران میتپه و در راستای حمایت از مردم ایران فعالیت‌های زیادی انجام داده، در مهسا اکت، در همین حمایت از سیاست‌های پرزیدنت ترامپ در سال‌های گذشته. ولی قطعاً درباره حالا اون که چه کسانی که من اشاره کردم، عده‌ای از ایرانیان که ساکن ویرجینیا هستیم، ویرجینیا، مریلند و واشنگتن دی سی، این ایده اولیه شکل گرفت و تصمیم گرفتیم که از اون انفعال و از اون فعالیت تک نفره که حالا ایرانیان حامی ترامپ در سوشال میدیا دارن در بیایم و بتونیم به صورت جمعی یک کمپینی رو پیش ببریم. ولی قطعا همونطور که گفتم در روزهای آینده اطلاعات بیشتری درباره چند و چون این کمپین در اختیارت میذارم و اگر اجازه بدی برم سراغ هدف‌های فقط من یه سوال دیگه بپرسم. یه نکته ای رو بگم بعد به اهداف برسیم. این که ازت پرسیدم چه کسانی پشت این کمپین هستن، چون به هر حال ملت دیدی که چشمشون ترسیده از هر اتفاقی در سالهای گذشته بوده. خیلی اومدن کمپین زدن، بعد یهو گندش در اومده، نمیدونم کمپین مال مجاهدین بوده، نمیدونم خیلی اومدن کمپین زدن بعد گندش در اومده نمیدونم کمپین مال اصلاح طلبا بوده، یا اینکه نمیدونم جبهه 7 آبان اومد با جوانان محلات چی کرد. این همه آدم رفتن به واسطه بیانیه‌هایی که جوانان محلات داد و در شبکه‌های فارسی زبان سعودی پروموت شدن، بعد رفتن بازداشت شدن، بعد اونا گفتن اصلا به ما ربطی نداره، اصلا بعد مشخص شد که اصلا جوانان محلاتی وجود نداشته. وقتی که یک کمپین درسته، کار در مورد کار گروهی خیلی درست داری میگی، کاملا باهات موافقم و چقدر خوبه از اینکه ما تمرین کار گروهی بکنیم. اما وقتی یک گروهی میاد یک کار عظیمی میخواد انجام بده و یک کار بزرگی میخواد انجام بده، در رأس اون گروه قاعدتاً یه شخصی هست که ایستاده میگه آقا من این کارها رو دارم انجام میدم و افراد میتونن اطمینان بکنن. حالا اگر هماهنگی نکردی در برنامه‌های بعدی میخوای بهش بپردازی، اوکی مشکلی ندارم من، ولی در برنامه‌های بعد حتما ازت خواهم پرسید. الان اگر نمیخوای بگی به اهداف برسی بپردازی ممنونت میشم. درباره گروه‌ها و اون کسانی که نام بردی این رو میتونم قاطعانه بگم که نه،
اصلا محاله این گروه ها بخوان کمپین را بندازن و کسی مثل من که همیشه پرچمش رو خورشید تاج نشان به لباسش داره و مواضعش کاملا مشخص بوده و اونها به ما لقب راست افراطی میدن برای ساکت کردن من به تو باور دارم. نسیم، من و خیلی ها به تو باور داریم، در ایران دوستی تو شکی نیست، ولی خب آدم ها خیلی وقتا میتونن فریب بخورن، میتونن گمراه بشن، میتونن به هر حال اونها سیستم های امنیتی هستن یا اینکه کارهای تشکیلاتی کردن. برای من و تو شهروند نگران و شهروند دادخواه هستیم، به راحتی میتونن فریبمون بدن. حالا اگر خواستی میتونی بگی در رأس کمپین چه کسی هست، اگر نه که در برنامه بعدی اولین سوالی که ازت خواهم پرسید حتما این هست، چون میتونه هماهنگ نکرده باشه و نمیخوام کار ناهماهنگ انجام بدی، چون کار گروهی دارید انجام میدید که بعد دلخوری چیزی همین اول کارتون به وجود بیاد. الان در مورد اهدافتون بگی ممنون میشم. بله، اگر ما در واقع انقدر این کمپین تازه آغاز به کار کرده، هنوز یکی از اطلاعیه ها در چند تا از سوشال میدیامون منتشر شده و حتما با فالو کردن سوشال میدیامون خیلی بیشتر میتونید در روزهای آینده اطلاعات کسب کنید و منم در خدمتتون هستم تا روز انتخابات. اما چون نمیخوام از اهداف و اینکه این منیفست و اعتقاد ما چیه در این کمپین دور بمونم، اجازه میخوام که یه توضیحی هم بدم. اولین هدف خود من و هدف این کمپین از به راه انداختن صریحانه حمایت از پرزیدنت ترامپ انعکاس صدای مردم ایرانه و در واقع شخصا من هر کاری میکنم در جهت انعکاس صدای مردم ایرانه، در جهت پیشبرد و کمک به مبارزات مردم ایرانه. این ببینید، وقتی که ما میخوایم با کشورهای غربی، فعالین سیاسی، با هر کسی وارد گفتگو و دیالوگ بشیم برای اینکه بر سیاستشون تاثیر بذاریم، این به این معنا نیستش که ما احتیاج به اجازه یا احتیاج به کمک اونها، کمک همونطور که شاهزاده رضا پهلوی اشاره کردن چریتی اونها داریم. نه، لیدر این حرکت ها مردم ایران هستن از دید من و اونها هستن. در واقع سالها پیش بود که در سال 88 بود که مردم دیالوگ خودشونو و خواستای خودشونو با شعار اوباما یا با اونا یا با ما اعلام کردن و تجربه زیسته‌ای که داشتن در سالهای گذشته در دوره اوباما، ترامپ و بایدن کاملا مشخص کرده که در چه دورانی جهان رو همسوتر با مبارزات خودشون دیدن، جهان رو همسوتر با اون ارزش‌هایی که خودشون به دنبالشون هستن دیدن. پس اولین هدف ما انعکاس صدای مردم ایرانه. دومین هدف تشویق و سازماندهی جامعه ایرانی آمریکایی برای مشارکت فعال در انتخابات آمریکا در حمایت از پرزیدنت ترامپ. این کمپین یک کمپینی نیست که بگیم که ما حامی دموکراتاییم، هر کسی بیاد تو کاخ سفید باید باهاش کار کنیم. سازمان‌هایی هستن که به درستی این سیاست رو اتخاذ میکنن چون مدل فعالیتشونه، ولی این کمپین 2 ماهه صریحتاً حمایت خودش رو از پرزیدنت ترامپ و سیاست‌های ایشون اعلام میکنه و یکی از دلایلی که تشویق و سازماندهی رو ما در سرلوحه کار خودمون قرار دادیم اینه که حالا من در روزهای آینده با آمار دقیق حتما در خدمتتون خواهم بود، اما متاسفانه جامعه ایرانی آمریکایی فعالیت و اون مشارکتی که بقیه ملیت هایی که در اینجا هستن، اسپانیش ها، کوبایی ها، در انتخابات ندارن. یعنی خیلی انفعال از خودشون نشون دادن. آمار مثلا در همین ویرجینیا، حالا میگم نمیخوام الان آمار دقیق بدم، ولی مثلا یه حدود 10-15% حتی از ایرانی‌ها میان رجیستر میکنن که اصلا برن انتخابات شرکت کنن. من فکر میکنم که این یک نوع انفعال رو نشون میده و ما اگر ادعایی رو داریم که میخوایم به مردم ایران کمک کنیم، میخوایم به اون ارزش هایی که داره، واقعا الان ما در قضیه، حالا نمیخوام از بحث منحرف بشم، ولی در همین قضیه اسرائیل که خبرهاشو دنبال میکردم داشتم میدیدم که ما داریم ارتجاع سرخ و سیاه رو میبینیم. یعنی شما ببین چپ های داخل آمریکا با این حزب دموکرات در آمریکا که الان من اونو حزب کمونیست میدونم و اسلامگرای حماس متحد شدن علیه نتانیاهو، علیه راستگرایان، علیه ملیگرایان و این چیزی نیستش که یعنی این تقابل سیاهی و روشنایی چیزی نیستش که ما بتونیم ازش راحت بگذریم و انفعال داشته باشیم. ما باید مشارکت کنیم و بدونیم که اون ارزش‌هایی که ازش دفاع می‌کنیم و مدعیش هستیم با کدوم سیاستمدارا همسوه.
پس ما صریحاً از پرزیدنت ترامپ حمایت میکنیم و در ادامه این دو هدف اول ما میخوایم در آینده که بر گفتگوها و اون دیالوگ هایی که جریان داره و بر آینده مردم ایران تاثیر داره، اون گفتگوها، اون سیاست هایی که بر آینده مردم تاثیر داره، ما تاثیرگذار باشیم. این انفعال ما، این عدم تاثیرگذاری ما البته واقعا خیلی تلاش شده، اما لابی رژیم هم میدونیم چقدر در یک دهه گذشته در دوره به خصوص اوباما و بایدن در اینجا تاثیرگذار بوده در آمریکا و تا کجا نفوذ کرده بود که بتونه سیاست‌های کاخ سفید رو تغییر بده. نسیم خیلی خوبه از اینکه ایرانیان در امریکا این گونه دارن فکر میکنن و برای آینده برنامه‌ریزی میکنن. این کارها خیلی خوبه. امیدوارم که در اروپا هم این اتفاق بیفته و ایرانیان به جای این که به جون یکدیگر بیفتن، به یکدیگر تهمت بزنن، با یکدیگر بخوان درگیر بشن، شروع بکنن به کارهای این گونه، شروع کنن با دولت‌ها و حکومت‌ها این گونه کار کردن و این گونه حمایت‌ها رو گرفتن و صداها رو رسوندن. 1 دقیقه وقت داری که حالا یا صحبت یا جنبندی بکن یا اینکه می‌خوای بگو که آیا فقط قراره داخل این کمپین ما در حال حاضر فقط در سوشال مدیا قراره برنامه داشته باشه یا تجمعات و چیزی هم قراره برگزار بکنی؟ در حد 1 دقیقه و نیم ممنونت میشم. خواهش میکنم. صحبت زیاد بود و من دارم فکر میکنم که الان از کجای کار حرف بزنم. فکر میکنم که من درباره اعتقادمون بگم. اعتقاد ما بر اینه که نتیجه این انتخابات 5 نوامبر در سرنوشت مردم ایران و در سرنوشت جهان تاثیر داره و این به معنی، من قبلا همینجا اشاره کردم، این به معنی این که ما باید منفعل باشیم. ببین، یک مثلثی وجود داره: مردم ایران، جهان و رژیم جمهوری اسلامی. همیشه در ذهن من اون قسمتی که مربوط به مردم ایران بوده واقعا بهترین خودشون رو در سالهای گذشته ارائه دادن. شبانه روز مبارزه کردن، نه فقط اون زمانهایی که به خیابون اومدن و کشته شدن، واقعا در هر بعدی از زندگیشون در حال مبارزه با رژیم بودن. این جهان بوده که یه وقتایی صدای اونها رو نشنیده، از ماهیت رژیم جمهوری اسلامی درک نادرست داشته. یه زمانی من معتقدم با فرارسیدن زمان اوباما و بایدن این درک و اون شناخت درست از ماهیت رژیم داشتن، اما چشم‌پوشی می‌کردن به اون و این یک خیانته به مردم ایران، به اون آرمان‌های حقوق و ادعا می‌کنن حامی حقوق بشرن، ادعای دموکراتا که سر به فلک گذاشته. البته اینم در نظر بگیر نسیم، تمام کشورها، تمام دولت‌ها، تمام حکومت‌ها به دنبال منافع خودشون هستن. کسی دلش واسه من و تو ایرانی نسوخته. ما خودمون باید دلسوز خودمون باشیم و به خودمون فکر کنیم. در حد 10 ثانیه صحبت پایانی اگر چیزی داری میشنوم. ببین، منافع ملی خود آمریکا، من اصلا نمیگم که بیام برای مردم ایران کاری انجام بدم. منافع ملی خود آمریکا الان ایجاب میکنه که سیاست‌هایی رو در خود خاورمیانه اتخاذ کنه که همپیمانیشو به اسرائیل نزدیک کنه. آیا این کار کرده؟ در عمل گفتن، ببخشید در زبان گفتن، در عمل آره این کار کردن؟ نه. پس یک ارزش‌هایی رو مدعیش هستن که اون ارزش‌ها با اون چه که مردم ایران میخوان هم راستاست. پس به خاطر منافع ملی خود آمریکا هم که شده، بهتره که مردم ایران رو مخاطب خودشون قرار بدونن و اونها رو حاکمین بر سرنوشت خودشون. متشکرم. خوبی نسیم اینه که وقتی که میگم 10 ثانیه یا میگم 1 دقیقه قشنگ واسه خودش میره هر تایمی رو که دوست داره، اصلا اهمیت نمیده به زمان. واقعا دوست ندارم زمان برنامه از اون تایمی که در نظر گرفتم بیشتر بشه، به این خاطر که تلاش میکنم اون استانداردها رو رعایت بکنم، وقت شما رو درست ازش استفاده کنم. سرمایه‌گذار مجله تصویری سینما رکس تک تک شما هستید و سرمایه‌تون وقتی است که برای تماشای برنامه می‌ذارید. در روزهای آینده مجددا نسیم بهروز مهمان رادیو آبادان خواهد بود و از رقابت‌های انتخاباتی در امریکا خواهد گفت. مهمان بخش دوم برنامه بهار بهاری است که
یه چند تا خبر واسهتون میگم، کمی واسهتون دلبری میکنم، بعد بهار رو میارم روی خط تا در مورد اتفاقات و مسائلی که در 1-2 سال گذشته ملی‌گرایان داشتن در مورد این چیزها باهاش صحبت بکنم و بهش بگم که ببینم که خودشون در حزبشون چه کارهایی دارن انجام میدن، چه برنامه‌هایی دارن، قراره چه کار بکنن چه کار نکنند. امیدوارم جواب بده، امیدوارم گوشو سایلنت نکرده باشه که کسی نیاد پشت خطش موقع مصاحبه بعد همزمان من رو هم سایلنت کرده باشه. امیدوارم این اتفاق نه. بهار اومد. بعد جونم واسهتون بگه که همیشه بهار هرگاه که مهمان برنامه بوده اتفاقات خوشایندی در برنامه افتاده، صحبت‌های خیلی خوشگلی کرده، مردم خیلی دوستش دارن. حریف زبون بهار نمیشم، حریف زبون هر کی بشم حریف زبون بهار نمیشم. بهار جان اگه بلر پشت اطراف تو حذف بکنی ممنونت میشم. اطراف تو بلر کردی، نمیدونم چرا این کاری کردی. قبل از برنامه داشتیم چک میکردیم همه چی اوکی بود. اوکی اگه همون بوده ولش کن، دست نزن، ولش کن من راضیم. هر کاری تو کنی من راضیم. بهار بدانید و آگاه باشید، شنونده و بیننده رادیو بودان در مجله تصویری سینما رکس هستید. به همین راحتی هم نیست که بهار خانم رو سری بیارم رو خط، داره بندری هم میره با آهنگی که گذاشتم براتون. والا الان واسهتون کمی دلبری میکنم، چند تا خبر واسهتون میگم، بعد بهار رو میارم. آره کسانی که بهار رو دوست دارن چند وقتی هم هست که در سوشال مدیا و در کانال یوتیوب خودش فعال نبوده که حالا ازش میپرسم اینم چرا فعال نبوده. بعد جونم واسهتون بگه که من چجوری باید بشنم با کدوم کامرام. با این کامرام. آقا امام جمعه یک مسجد در رشت با قمه یه چند تا بیماری زمینه‌ای بهش اضافه شده. وجدانن تا الان کسی با آهنگ بندری خبر کریه و کثیف، خبرهایی که جمهوری اسلامی رقم میزنه براتون خونده بود؟ نه، معلومه که نه. پس لایک کن، کامنت بذار و سابسکرایب کن. از همه مهمتر تلاش کنید که صدای خودمون که ملت ایران هستیم رو بلند و بلندتر بکنیم. رضا مهدوی دبیر 40مین جشنواره موسیقی فجر بازش کرده، گفته که اگه موسیقی رپ اعتراضی نباشه با خیال راحت داخل جشنواره میتونیم ازش استفاده کنیم. نگاه کن عمو، ماهیت موسیقی رپ اعتراضشه. مثل این میمونه که بگیم اگه تو دماغ نداشته باشی میتونی بو بکشی. خب تو دماغ نداشته باشی که نمیتونی بو بکشی با دماغت. تو سوار هواپیما میشی به خاطر دماغت، ازت اضافه وزن نمیگیرن. رضا مهدوی الان هر کی در مورد دماغ خودم حرف زد تو دلم یه چیزی بارش کردم. در روزهای گذشته حضور جاوید رحمان در اون نشست مجاهدین خب خبرساز شده. رسانه‌های فارسی زبان سعودی هم شروع به سفید سازی
مجاهدین کردن. خوشحالم از اینکه ملت شما خیلی آگاه هستید. با هر استانداردی که بخواید نگاه بکنید، رسانه‌های فارسی زبان سعودی و BBC به طور خیلی وحشتناک شروع به سفید سازی کردن، مخصوصا رسانه فارسی زبان سعودی. اعتراض‌های خیلی زیادی کردن. جاوید رحمان برگشته گفته من پولی نگرفتم، رفته بودم اونجا نمیدونم آدم‌ها رو ببینم. خب جای دیگه هم میتونستی آدم‌ها رو ببینی. به این مسائل خب کاربران در سوشال مدیا زیاد پرداختن، نمیخوام زیاد بپردازم. یه موضوعی که هست، خانم برومند عزیز که مسئول اون سازمانی هستن که به نام پدرشون ثبت کردن، خودشون و خواهرشون دادن، در اون سازمان دهه هاست دارن در حوزه مبارزه با اعدام دارن کار میکنن. در مصاحبه‌ای که با ایران اینترنشنال داشتن برگشتن گفتن که حالا مردم تابستون مردم حوصله‌شون سر رفته، اومدن به این قضیه گیر دادن. نه خانم بورمند، این گونه نیست. من برای شما احترام خیلی زیادی قائلم، هرچند که هنوز منتظر هستم که بیایید مصاحبه کنیم، ببینیم در این چند دهه در راستای مبارزه با اعدام فاندهایی که گرفتید، پولهایی که گرفتید چه کار کردید، چه اتفاقاتی افتاده، یکم روشنگری بکنیم، یکم آگاه بشیم. و صادقانه میگم احترام واسهتون قائل هستم، ولی انتقاد هم بهتون دارم، باید پاسخگو باشید. کاربران واکنش‌های خیلی زیادی داشتند. بعد از گفتگو با بهار بهاری نازنین یه چند تا از واکنش‌ها رو واسهتون میگم و نظر خودم رو خواهم گفت. بریم ادامه بندری. دستای بندری بالا داریم میریم برای مصاحبه. خیلی مشتی. بهارم دستش برد بالا. اینطوری شما هم ببرید بالا، هر جا که هستی ببر بالا. بهارم دستش برد بالا. میریم که داشته باشین کم کم مصاحبه با بهار بهاری رو. مردم سلحشور رو همیشه در صحنه. امت فقط مسلمان، آد ملت، جماعت، هموطن، لوتی با مرام، خوشگل، زیبا، زشت، قشنگ، خانم ها و آقایان، مهمان پارت دوم رادیو آبادان بهار بهاری است. بهار خیلی خوش اومدی. اول یه توضیح بده که چرا اینقدر فعالیتت کم شده در سوشال مدیا، مخصوصا در یوتیوب خودت و اینها، تا بعد بیام سراغ موضوع اصلی برنامه. چمنزان. خب اول بگم که معذرت میخوام اگه این صدای چمنزان همین الان اومده، اگر صدا اذیتتون میکنه تو خیابونه ببخشید که نزدیک به پنجره خونه من. و بعد اینکه چرا نیستم چند وقتیه، روی توییترم پین گذاشتم و توضیح دادم مدتی که خب متاسفانه بیمار هستم، درگیر درمان هستم و توصیه پزشک نباید خیلی که نه، اصلا باید استرس صفر باشه تا پایان درمان. سوشال مدیا و فضای ایرانی هم که کاملا استرس و ایناست، به توصیه پزشک اهمیت بده. من توییتری نیستم، داخل توییتر خبرها رو میخونم، ولی خب اونجوری نیستم که وقت بذارم و مثل خیلی های دیگه داخل توییتر باشم و یا اینکه از توییتر به عنوان یک نمیدونم چیزی که بفهمم چه خبر شده، چه اتفاقی افتاده، چه اتفاقی نیفتاده، اونم مثلا روز 20 دقیقه نیم ساعت واسه همین خبر ندارم از صفحه بچه‌ها یا اینکه اتفاقاتی که میفته واسهشون. این چمنزنم شانس ماست، میبینید چمنزنم شانس ماست. آره واقعا. بعد مردمم که بهار رو دوست دارن، امیدوارم بعد از این مسابقه دوباره یه عده نیام به ما فوش بدن که چرا نمیدونم با بهار اینجوری صحبت کردن. آقا بهار، من با تو چطوری صحبت کنم که ملت راضی باشن؟ ببین همین الان من به ذهنم رسید، میگی خبر ندارم از توییتر چی نوشتی. تو فقط میخوای مردم تو رو فالو کنن، مردم تو رو بخونن، ولی تو مردم رو نخونی. نه اصلا اینطوری نیست. نه اصلا اینطوری نیست. نه اصلا اینطوری نیست. نگاه کن، اول که سوشال مدیا جان دقیقاً شروع شد، دقیقاً هنوز نیامده شروع کرد بهار. نگاه کن، اول که واسه من سوشال مدیا سطر استفراغ فکر آدم هاست. خب من صبح که از خواب بیدار میشم، استفراغ فکر بله، کلی دارم عرض میکنم، اصلا خطابم به تو نیست، نه کلی دارم میگم. بعد صبح به صبح که بیدار میشم همینطوری مثل یک کشیده یک اخبار کثافت، گند، کری. بعد خیلی وقتها هم بهار خیلی از هموطنان و مثلا اخبار اتفاقاتی که میفرستن اصلا ملاحظه نمیکنند که مثلا من چه ساعتی
چگونه مثلا اصلا اینو در نظر نمیگیرن که آقا بگن آقا این فیلم یا این تصویر دلخراشه یا نمیدونم این تصویر میتونه حالت رو بد بکنه. در نتیجه تا جایی که بتونم واقعا خودم رو، به خاطر اینکه به حال منم آدمم، آهن نیستم که 20 سال دارم کار روزنامه نگاری میکنم، روحیه خودم، شرایط روحی خودم رو باید نگه دارم تا بتونم برنامه سازی کنم، بتونم مصاحبه بکنم. بعد مصاحبه کردن این نیست که همین امروز سر همین برنامه که الان داشتیم، خب الان یک فصل جدیدی در مجله تصویری سینما رکس و رادیو آبادانه که دارم لایف ها رو این گونه دارم همزمان تدوین دارم میکنم، میکس و مستر صدا دارم میکنم، همزمان باید حواسم به کامنت ها باشه، همزمان اخبار رو باید دنبال بکنم دیگه، حواسم باید باشه که نمیدونم مصاحبه شونده چی داره میگه، سوال بعدیم رو آماده بکنم. و هماهنگی قبلش، تو قبل از برنامه دیدی چگونه استرس داشتم و اینا که بتونم کادر تو رو تنظیم بکنم. جان منتقل بکنه قبل برنامه. جان استرست هم میخواد قبل برنامه بیای به ما منتقل بکنی. آره دیگه. بودو زود باش، دیر شد. گفتم ای خدا از دست تو. نه بهار، مردم وقتشون خیلی واسه من ارزش داره، همونطور که به چشم و فکر مردم احترام میذارم و تلاش میکنم برنامه‌ای با کیفیت با کوالیته بسازم. واقعا هم تلاش میکنم تایم برنامه‌ام کوتاه بشه، وقتشون رو زیاد نگیرم، به کارهای دیگه برسن، به برنامه‌های دیگه‌ای که ما بقیه ملی گرایان میسازن برسیم. بیایم سراغ مصاحبه، در دل نکنیم. بهار، الان اول که بگو که حزب خودتون، حزب ایرانیان کرد میهن‌وند، با اسمتون از روز اول مشکل داشتم. چرا اینقدر طولانی واقعا نمیدونم. یک پلاک 4 بذارید آدم نامه پست کنه، مثل آدرس پستی. چرا اینقدر طولانی؟ حزبتون واسه یه سال روز به قطر رسیدن مهسا امینی در اروپا و امریکا چه برنامه‌ای داره؟ چه تظاهرات‌هایی رو گذاشتید؟ حزب ایران نوین هم گذاشته، یادم رفت از نسیم بپرسم که اونا چه تظاهرات‌هایی رو گذاشتن. فردا پس فردا میپرسم از بچهای اونها. الان تو یکم توضیح بده که چند تا تظاهرات گذاشتید، برنامه‌تون چیه تا بیام سراغ سال بعدیم. حتما. ببین این که میگی اسم خیلی طولانیه با اذیتی، میتونی خب خلاصش رو بگی که IPK میشه به انگلیسی. خلاصش رو میتونی استفاده کنی که دیگه راحت باشی از این بعد ارزم به حضورت که برنامه‌ای که برای سالگرد کشته شدن مهسا امینی هست، برنامه تجمعات سراسری هستش و 2 تا سمینار هم توی اروپا قرار برگزار بشه. این برنامه‌ای که داریم، ولی یک چیزی که هستش، من خیلی میبینم خیلی میان میگن که خب این احزاب تو این 45 سال چه فایده‌ای داشتن، چه کار کردن. یعنی موقعی که بحث به عضوگیری میشه و ما میایم مطرح میکنیم که عضو بشین دوستان گرامی، چون هر حزبی نیاز به اعضا داره و اعضای اون هستن که میتونن بالاخره دستاوردهایی داشته باشن. میگم مثلا این 45 سال احزاب چه فایده‌ای داشتن برای ایران. اگر ما بیایم نگاه بکنیم به صحبت‌های شهریار ایران شاهزاده رضا پهلوی، چندین مرتبه ایشون تاکید کردن که کار حزبی بکنید، کار تشکیلاتی بکنید. من خودم خیلی روی جملات ایشون فکر می‌کردم که چرا انقدر تاکید می‌کنن. اگر واقعی باشیم محمد جان، ما ایرانیان تو کار گروهی و تیمی ضعیف هستیم. یعنی واقعا من الان با تو دوست هستم، ولی شاید اگه بخوایم یک کاری رو 2 نفری با هم راه بریم، شاید دعوا بکنیم و به اختلاف بخوریم. دلیلش چیه؟ دلیلش برمیگرده به زیربناهای فرهنگی که وجود داره که هیچ موقع کسانی نبودن که بخوان کار فرهنگی انجام بدن، یه خورده روی بحث اخلاق مداری کار بکنن. این روحیه تیمی به خیلی چیزا برمیگرده که ضعیف هست. من فکر میکنم، یعنی برداشت من از صحبت شاهزاده این هست که ایشون دارن سعی میکنن این مشکل رو، این ضعف رو با گفتن این جمله که کار حزبی بکنین، چون وقتی شما کار حزبی میکنی یه کار گروهی هست، یه کار تیمی هست، نظرات مخالف وجود داره. همونجور که تو هر خانواده ممکنه که خواهر با برادر یا حتی فرزند با پدر مادرش متفاوت باشه طرز فکرش، خب توی هر تیمی هم همچین چیزایی وجود داره و اینکه ما بتونیم نظرات مختلف رو بشنویم، با نظرات مختلف حالا کنار بیایم یا نظر خودمون بگیم که چرا مخالف هستیم و این بحث به دعوا نکشه، به جدا شدن نکشه، ما بتونیم از کل اون مجموعه یه کار خوبی رو ارائه بدیم و باعث به اصطلاح این بشه که به مردم، من خودم شخصا توی دفتر جوانان سعیم اینه که به مردم آموزش فرهنگی بیشتر، دغدغه‌م این هست. این برای من خیلی مهمه که یاد بگیریم جامعه فقط کارش نیست که به ما بده و ما ازش بهره ببریم. ما به عنوان شهروند وظایفی داریم. یکی از مشکلاتی که هستش، همه فکر میکنن خب الان من اگر میام سمت کارهای داوطلبانه چه فایده‌ای برای من داره. یعنی اصلا معنای کار داوطلبانه رو نمیدونن خیلی از افراد. خیلی برای من پیام می‌نویسن که تو چقدر پول در میاری از این کارهای سیاسی. میگم عزیز من، پول که در نمیاریم هیچی، یه چیزی هم از جیبمون داریم میذاریم.
بعد میگن او مگه میشه آدم بیاد این همه وقت بذاره بعد یه چیزی هم عجیبت بذاری. بودم شما چرا متوجه نیستین؟ ما باید برای کامیونیتی، برای جامعهمون داوطلبانه کارهایی بکنیم. این فقط در مورد ایران نیست. توی کانادا که من دارم زندگی میکنم داوطلبانه مردم مثلا میرن تو کتابخونه یه سری کارها انجام میدن، یه سری خدمات رو انجام میدن، به صورت داوطلبانه میرن مثلا در محیط زیست یک سری خدمات رو انجام میدن، هیچ پولی هم کسی به اینا پرداخت نمیکنه. داوطلبانه یعنی این، یعنی من جامعه‌مو دوست دارم، مملکتمو دوست دارم، اون محله‌ای که دارم زندگی میکنم و دوست دارم، به زیباییش، به اینکه محیط سمی نباشه اهمیت میدم و برای رشدش حاضرم در هفته چند ساعت از وقتمون بذارم تا رشد بکنه. چون همیشه نباید ما بشینیم و بگیم یک ضرب مسئله بعدی داریم دیگه که برای من نمیجوشه میخوام کله سگ توش بجوشه. خب اینها ضرب مسئله غلطی که برای ما اومده و واقعا باید اصلاح بشه. چرا من نباید خیرخواه باشم؟ چرا من نباید به این فکر بکنم که اگر من 5 ساعت در هفته وقتمو در فضای سیاسی بذارم، اول به رشد فکری خودم کمک میکنه، باعث آگاهی خودم از وضعیت جامعه میشه. دوم شاید من وقتی که به اون رشد فکری برسم بتونم یه آگاهی برای دیگران به وجود بیارم. و سوم دیگه دولت، حکومت نمیتونه سر منو کلاه بگذاره. براندازی جمهوری اسلامی فقط براندازی 4 تا آخوند نیست، براندازی یک ایدئولوژی، براندازی یک اندیشه که 45 سال. خب من معلم بودم در ایران و آموزش پرورش مستقیم به من میگفت ما سطح علمی بچه‌ها برامون مهم نیست، سطح مذهبیشون برای ما مهمه، اینکه اینها معتقد باشن به آرمان‌های انقلاب، اینها برای ما مهمه. و من کاملا آگاه هستم که چطوری اینها به وسیله آموزش و پرورش که یکی از ارگان‌های جمهوری اسلامی هست برای زنده موندنش، دیگری میشه صدا و سیما، چطوری دوست دارن مغزشویی بکنن. یعنی اساسشون بر مغزشویی دانش آموزه که خیلی غیر مستقیم. خب حالا تو بیا امام خمینی رو برای این تطهیر بکن به عنوان معلم، خیلی زیرپوستی بیا مثلا پهلوی رو تخریب کن توی مدرسه در فکر دانش آموز و از بچگی رو فکر اینا کار بکنید. این کاری که جمهوری اسلامی کرده و منی که شهروند هستم و خودم رو، من الان صحبت‌های نسیم بهروز عزیز میشینم که میگفت انفعال وجود داره بین ایرانیای ساکن امریکا. کانادا هم همین مشکل هست. چرا این مشکل هست؟ من فکر می‌کنم یه دلیلش که ما ایرانی‌ها هرگز خودمون رو متعلق به کانادا و امریکا احساس نمی‌کنیم. ما همیشه خودمون رو ایرانی می‌دونیم، همیشه قلبمون برای ایران می‌زنه، ولی از یه طرف حاضر نیستیم برای اون ایرانی بودنه این طرف فعالیت بکنیم. بگیم خب الان من ساکن کانادا هستم، من از این موقعیت چطوری میتونم استفاده بکنم برای اون ایرانی که دارم میگم من ایرانیم، خودم رو ایرانی میدونم و حاضر نیستم به عنوان یک کانادایی یا به عنوان یک امریکایی مسئولیت قبول بکنم. بیام به این فکر بکنم اوکی تو میگی من ایرانی هستم، خیلی هم عالی، خیلی هم عالی که خودتو فقط ایرانی میدونی نه امریکایی یا کانادایی. اما تو که انقدر خودتو ایرانی میدونی، چرا حاضر نیستی بیای در همین کمپینی که این دوستان رو انداختن شرکت بکنی؟ این یه خورده باگ داره برای من، یه خورده به نظر من باید روی اینا کار بشه، یه خورده افکار مردم رو به چالش بکشیم که کدوم ولی هستی واقعا. چرا بهار اگه دوست داری یکی از بزرگترین مشکلاتی که همیشه بابا بیا دستش اینجوری میگه میگه حرف بزن، باش چشم حرف میزنم، متشکرم، آره بیا حرف بزن. یکی از همیشه مشکلاتی که همیشه با بهار دارم توپو میگیره دیگه پاس نمیده. بابا پاس بده، ما هم بازی هستیم، ما هم تو من میرم جلو گلر رو میذارم. چقدر بهار پخته تر از اولین مصاحبه‌ای که فکر می‌کنم 3 سال 4 سال پیش بود باهات کردم، چقدر عالی‌تر و چقدر پخته‌تر داری صحبت می‌کنی. تا همیشه در مصاحبه‌ای که با بهار بهاری داشتم بیشتر اختلاف نظر داشتیم، کلکل می‌کردیم و اینا. واسه اولین باره که دارم لذت می‌برم. نمیدونم من پیر شدم. میگم که تازه اولین بار داری لذت می‌بری. نمیدونم من پیر شدم. نه تحمل کردم. بازم نمیذاره توپ زیر پام باشه. بذار حرفمو بزنم. دارم تعریف میکنم. میخوای تعریف نکنم ازت. دارم تعریف بکن. ولی تعریف میگی قبلی رو داری میزنی. نه قبلی رو نمیزنم. نگاه کن. من همیشه میگم اگر امروزم با دیروزم یکیه لعنت بر من. نه واقعا یکی نیست. واقعا یکی نیست و لذت بردم از نگاهت و صحبت که مثلا در حوزه فرهنگ و صداتم میبندم که دیگه تو حرفم نیای. بعد والله برنامه‌م صدا رو میتونم ببندم، میکسر دست منه، چرا این کارو نمیکنم من؟ بعد اگر که این نکته رو بگم، خب در سالها و سالیان گذشته به کرات
در این 20 سالی که دارم واسه اون کار روزنامه نگاری میکنم، سرویس من فرهنگ و هنر بود. الان چند ساله که در حوزه اجتماعی و سیاسی، آسیب شناسی اجتماعی دارم کار میکنم و اینها. همیشه به اون فقر فرهنگی اشاره کردم، به نکته خیلی درستی بهار بهاری اشاره کرد، خیلی زیبا گفت که جمهوری اسلامی چند تا آخوندی هستن که آقا ریشه دووندن، کار امنیتی و اینها کردن، پول دارن، نمیدونم فلان دارن، همه اینا درست، ولی اصل اون فرهنگ است، اون بد فرهنگی هایی است که اینها از خودشون به جا گذاشتن و نهادینه کردن در کشورمون. باید با اونها هم مبارزه بکنیم. همزمان نکته خیلی درستی گفت، اگر کادر بهار مشکل داره، قبل از برنامه کادر رو من درست کردم واسش، از اونجایی که دوست داره خودش همیشه همه کارها رو بکنه بدون تردید اومده تکون نخور، نه تکون نخور، برگرد فقط گرد همونجا بشین، آره همونجا بشین، آره مرسی همونجا بشین، تو یک مقدار از سرت بیرون از کادر که اصلا مهم نیست، در سر عقل باید بی کلاهی که آر نیست، اصلا مهم نیست، همونجا آره الان عالی شد، همونجا بهشم تاکید کردم، گفتم بهار دست نزن، نه خیالت راحت، این گونه است دیگه، بهار بهاری این گونه است. بعد مردم هم دوستش دارن، نمیدونم چرا دوستت دارن. بعد یه سوالی هم که همیشه مثلا تو ذهنم هست اینه که مثلا فصل ها عوض میشن، کسانی که اسمشون بهاره چی، اونا هم مثلا عوض میشن یا همیشه بهار میمونن؟ حالا ببین مسائل کاری ندارم. آقا بیام سراغ بحث در مورد حزبتون. گفتی در مورد این که در برای سالگرد به قتل رسیدن مهسا امینی چه برنامه‌هایی دارید، گفتید بیام سراغ یک سری انتقادها. چه انتقادهایی به ملی گرایان الان که میگی بعد کار فرهنگی کرد؟ منم با تو موافقم، دمت گرم. وقت زیادی هم نداریم، کل برنامه 10 دقیقه بیشتر وقت نداریم، در نتیجه خیلی تون اگه بگی ممنون میشم. 10 دقیقه 6 دقیقه است مال شماست. بعد چه نقدهایی به ملی گرایان داری در این 2 سالی که خیلی بیشتر از گذشته داریم کار میکنیم؟ خیلی ها که اصلا خنثی بودن به جمع مبارزین پیوستن بعد از به قتل رسیدن مهسا امینی و شروع انقلاب ملی ایرانیان. خب ماهای اول که معسل بود، همه دستشون تو دست همدیگه بود، که اون زمان من گفتم آقا این معسله، روبروی همدیگه وای میسید که وایسادن و تکلیف ها مشخص شد و اونهایی که ضد ایران و ضد وطن بودن مشخص شدن و حذف شدن و فاندیا و باندیا و اینا هم که مشخص بودن از اول. الان به خودمون چه نقدهایی داری؟ چون من بر این باور هستم تا زمانی که ما خودمون رو نقد نکنیم نمیتونیم درست تر رفتار بکنیم و آینده بهتری رو بسازیم. چه نقدهایی به فعالیت‌های ملی گرایان داری؟ کل تایمت هم بهار، کل تایم هم 6 دقیقه بریم. خودش حرف میزنه تایم منو میگیره. نقده که من دارم اینه که به جای اینکه فقط جهت منفی رو ببینیم، جهت مثبت رو بیشتر کار بکنیم. مثلا وقتی من میدونم یه فردی ایکس یا ایگرگ، نمیخوام اسم ببرم، خیلی از میهن پرستان رو میشناسم ولی خب چون برنامه شماست اسم میبرم، آدم ملیگرایی، آدم میهن پرستی، آدم باسوادیه، چرا این فرد رو حمایت نمی کنیم و به جاش دائما میچسبیم به این افرادی که خب غیر میهن پرست هستن؟ دائما همه انرژی و وقتمون میذاریم برای زدن اینها، ولی همون وقت و انرژی رو 1/100 نمیذاریم برای حمایت اون ملیگرا. مثلا وقتی فریدون فرخزاد زنده بود آیا واقعا حمایتی میشد؟ من همیشه این پرسش رو دارم، چون من همه صحبت‌های ایشون رو دیدم که چقدر دل پری داره که اصلا یک مصاحبه ایشون هست، یک شو ایشون هست داره صحبت میکنه برای مردم که مردم بیاین تو خیابون، اگه ما ایرانیان الان بریزیم تو خیابون تو همین امریکا کی میخواد جلوی ما رو بگیره؟ یکی از توی اون لوژش میگه که بابا غیرش بده و خیلی فریدون عصبی میشه که من به موقعش برای مردم غیرم میدم ولی الان حرف من حرف دیگه ای هست. خب چقدر این مرد تنها بود تا موقعی که زنده بود؟ بحث من اینه وقتی ما یک گنجینه ارزشمندی داریم که زنده است قدرش رو بدونیم و اون حمایتی که باید انجام بدیم. این نقدیه که من دارم. وقتی که ما سکوت میکنیم مقابل ظلم، هیچ فرقی نمی‌کنه با اون فردی که توی ایران یک گشت ارشاد ریخته دختر ما رو داره میبره و مردم بی تفاوت دارن نگاه میکنن و نهایت کار اینه که فیلم بگیرن. وقتی ما تو فضای مجازی یا تو فضای اپوزیسیون میبینیم یک نفری رو دارن به دروغ با تهمت و تخریب میکوبن و ما میدونیم، آگاه هستیم که این کار دروغه، این کار تهمت و تخریبه و سکوت میکنیم، ما هیچ فرقی با اون آدمی که توی ایران نشسته و نگاه میکنه که دخترای ما رو میزنن و میبرن و سکوت میکنه، روشو میگردونه و میره اونور، هیچ فرقی نمیکنیم. سکوت مقابل ظلم همیشه باعث میشه که این ظلم گسترش پیدا بکنه، ادامه پیدا بکنه و اون فردی که حالا ارزشمنده شاید دل سرد بشه بره پی کارش، شاید
اون تخریب ها باعث میشه که اون حرف های ارزشمند اون دیگه اون تأثیری که باید بذاره نذاره. جمهوری اسلامی همیشه کارش تخریب میهن پرستان بوده. ما اگه باور داریم یک فرد واقعا میهن پرست خطایی نداره، نه اون خطاهای فاحش، منظورم هر کسی تو زندگی حتما خطاهایی داره، ولی اون خطایی که به ایران ما آسیب بزنه رو نداشته، ما وظیفه‌مون رو حمایت بکنیم. من اون حمایتی که باید افراد میهن پرست بشن رو نمیبینم. مثلا یه نمونه کوچیکو بخوام بگم، خودتون الان تو برنامه چند بار باید بگید لایک بکنید، شیر بکنید. چرا باید اینقدر اصرار ما بکنیم که برنامه ها رو حمایت شاید بکنیم؟ باورت نشه از تعدادی که هستند کمتر از 10% لایک کردن برنامه رو. چرا واقعا چرا دستت به لایک زدن نمیره؟ مگه ازت چیزی کم میشه؟ اینا انتقادات منه. اینها واقعا به نظر من مشکلاتی که وجود داره، چون همه میخوان بیننده باشن. خب داری نگاه میکنی یه دکمه لایک رو بزن، چه کارت میشه؟ با خودمون واقعا فکر بکنیم چی از من کم میشه اگر فلانی رو حمایت بکنم. میخوام پول بدم از جیبم؟ نه عزیزم، هیچ هزینه مالی برای تو نداره حمایت کردن از یه میهن پرست. فقط باعث میشه که جبهه ما میهن پرستان قوی تر بشه، ما بیشتر حرفی برای گفتن داشته باشیم، حرفایی هم که برای گفتن داریم شنیده بشه. ما رسانه‌ای نداریم مثل چپ‌ها. چرا اونها این همه سال تونستن دوام بیارن؟ به خاطر حمایت شدیدی که از همدیگه دارن. من خبر دارم 2 نفر از این چپ‌ها به اختلاف شدیدی با هم خوردن که اگر رو فضای مجلس شورا مراجعه کنیم همدیگه رو آنفالو کردن، با هم کاری هم ندارن. ولی هیچ کدوم و حامد اسماعیلیون هیچ کدوم نیومده اون یکی رو بزنه، هیچ کدوم نیومده اون یکی رو تخریب بکنه. جدا شدن رفتن پی کارشون. ولی ما خدا نکنه 2 نفر ملیگرا با هم به مشکل بخورن، صبح شب این همدیگر رو بزنن و همدیگر رو تخریب بکنن. یاد بگیریم مووان کنیم، یاد بگیریم اگر نمیتونیم با هم دیگه کار بکنیم به هم تهمت نزنیم برای تخریب. اگر واقعا این تهمتایی که داری میزنی صحت داره، خب پس چرا باهاش کار کردی؟ چرا کار کردی؟ تو که میدونستی این فرد این چنین هست، چرا کار کردی باش؟ پس این چنین نیست. تهمت و تخریب روی آوردی تا بتونی پیروز میدان باشه، ولی پیروزی تو پیروزی حساب نمیشه. باخت ما ایرانیان، باخت ما ملیگرایان حساب میشه. ما باید خورده به نظرم روی جنبه اخلاقی بیشتر کار بکنیم. تمام انتقاداتی که من دارم به همین مسائل هستش. به نظر من این 45 سال آخوند فقط با همین روش تونسته خودش رو نگه بداره، نبود چیز دیگه. یه سوال دیگه هم داشتی، گفتی بهارها همیشه بهار، اینم من یادم اومد. بهار بودن یه مشکلی شروع کرد. بگو. بهار بودن یه مشکلی داره که همه انتظار دارن تو همیشه بهار باشی، حتی موقعی که زمستونی، و این یه خورده سخته. آخ میفهمم چی داره میگه بهار، داره چه حرفی رو میزنه، چون خیلی وقتها خب در عالم آف رکورد خب خیلی با خیلی از بچه‌ها من در تماس هستم، خیلی وقتها میشینیم با یکدیگر صحبت کردن. خیلی وقتها واقعا آدم حالش خوش نیست، بیماره، کسالت داره، افسرده است و دیگران انتظار دارن همیشه آقا آدم بخنده. نمیشه. من خودم به شخصه اینجوری نیستم، وقتی حالم بد باشه حالم بده و شدیداً هم گنده دماغ میشن. ولی خب بهار و مجید و دیگران اینگونه نیستن. ولی دمت گرم بهار، خیلی لذت بردم از این حضور. نگفتی برنامه‌تون من و مجید چیز میکنید؟ چی شد؟ نگفتی برنامه‌تون من و مجید داریم میچرخونیم؟ همیشه بخندی. قربونت بشم بهار، قربونت بشم. اصلا همیشه من داخل مصاحبه‌هایی که دارم، مخصوصا در گفتگوهایی که مثلا با نوید توبیان یا دیگران دارم، خب قبل از برنامه شوخی میکنیم با هم دیگه، میخندیم، انرژی میگیریم که بیایم تو برنامه. همیشه من برگ آز زدم تو سکنج گذاشتم، یه تیکه انداختم که شخص توش اصلا گیر کنه، خندش بگیره. این دفعه بهار منو انداخت وسط. یکی طلبت بهار بریم یه موسیقی بندری داشته باشیم، چند دقیقه یه خبر دیگه بگم. خبرم نمیخواد دیگه، اونقدر بهار خوب صحبت کرد در مورد این قضیه صحبت‌های لادن برومند. تنها چیزی که میخواستم بگم، یعنی چند تا کامنت میخواستم بخونم و نظر خودم بگم، اما خب محبوب مرادی نگاه خیلی درستی داشته. در ایکس خودش که نوشته که خطاب به خانم برومند نوشته که تقلیل اعتراض یک ملت نسبت به حضور جاوید رحمان در نشست مجاهدین به سر رفتن حوصله و بیکاری تابستانی هیچ کم از تحقیر معترضانی نداشت که خس و خاشاک خوانده شدن. دقیقاً داره درست میگه. این صحبت خانم برومند صحبت خیلی اشتباهی
راهنمایی بود من هم میتونم در مقابل مثلا خیلی‌ها، نه فقط من، خیلی‌ها میتونن خیلی سرزبوندارتر از خانم برومند هستند، با اینکه باز هم میگم واسه فعالیت‌های خانم برومند خیلی احترام قائل هستم، اما باید بیان پاسخگو باشن. پاسخ‌هایی، سوالاتی که دارم در چند ماه گذشته چندین بار تماس گرفتم، اول گفتن که باشه، بعد گفتن کسالت دارم، بعد دیگه نیومدن، یعنی جواب تلفن ندادن. خیلی‌ها میتونن خیلی صحبت‌ها بکنن در مقابل این گفته خانم برومند. مثلا میشه گفت که آره خب خیلی‌ها هستند که بعد از یک سنی زن و مرد به یائسگی مغزی میرسند و دیگه اصلا به یائسگی مغزی رسیدن. در مقابل این نمیدونم تابستان مردم حوصله‌شون سر رفته، در نتیجه دارن میان اینجوری چی میکنن. نه، اصلا این صحبت ها نیست. تلاش میکنم در روزهای آینده یک برنامه مفصل و کاملی در مورد حضور جاوید رحمان و این صحبت خانم برومند و سفیدسازی که فرقه جنون و شبکه فارسی زبان سعودی داشت انجام بدم. بریم یه موسیقی بندری. چه قرص ماه دختر گل گل ناز دختر چه میشه طلای دختر گل گل ناز دختر مرو مرو سیاه زنگی شوهرش میده فرنگی پسرهای آبادانی مهربون و مرد جنگی مرو یه تیکه از رقص بهار نازنینم واسهتون گذاشتم که ببینید بهار علاوه بر جدی صحبت کردن زیبا میرقصه و طنز پرداز خیلی خوبیه و خدا کنه توپ زیر پاش نیاد موقع صحبت کردن، دیگه به هیچ کی پاس نمیده. امشب اونقدر موضوعات داغ و مهم بود که اصلا نتونستم به کامنت هاتون بپردازم، ولی قول میدم که فردا کامنت هاتون رو حتما به کامنت ها بپردازم و نسبت به کامنت ها جواب پاسخ چیزی هست بدم. برنامه تموم نشد. نریتا وایسید، کارتون دارم. وایسید، کجا میخوای بری؟ وایسید عزیزان، وایسید کجا میخوای بری؟ دختران زیبا و پسران خوشتیپ آبادانی و شهرستانی، تا برنامه آینده موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید، سمت سیگاری، تر، تمچیزک، دوا، ترامادول و مابقی مزخرفات نرید. یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید. عزیزم حشوش و چیلیم هم خودش معتاده، چرا میکشی؟ نکش عزیزم، خوب نیست. خود و شهر خود را آنگونه که هست بشناسید و به آنچه که دارید بسنده نکنید. چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زده دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه نویسی آبادانی و البته شهرستانی هستم. خیلی خوشحالم که میتونم برای شما، حتی آنهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستند، خبررسانی و برنامه سازی کنم. تا برنامه آینده، جنگ زده دل تک تک شما. وعده ما آبادان، کواترا، خونه ننمینا. خلاص بالا بالا و دختر نرو بالا، حالا میفتی از او بالا و این لباست پاره میشه و این رنگ بیچاره میشه. این بالا بالا بالا، این بالا بالا بالا. حالا بیو، حالا دک بزنه. ای بابا و بالا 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 و بالا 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 ای بالا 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 و سر لوله فشاری
بشت و یادگاری هی بالا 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 Honey!